با سلام، یه پروژه اومدیم برای بازرسی آسانسور. یه نکته در خصوص دیوارهای چاله آسانسور که خب بعضی جا به خاطر فاصله‌ای که دارن پشت دیوار و زیر درب طبقات یه تو رفتگی دارن. برای اینکه تو رفتگی رو رفع کنن میان از کناف استفاده میکنن. سه تا نکته بابت کناف وجود داره. یک، فاصله دستایی که برای کناف میخوره حتما باید کم باشه که وقتی که فشار وارد میشه نشکنه. بعد تمام 300 نیوتن تو 5 سانتی متر مربع رو داشته باشه که خب حالا تستش رو انجام خواهیم داد. بعد نکته دیگه که وجود داره، کناف که برای دیوار آسانسور استفاده میشه حتما باید کناف مقاومت در برابر آتش رو داشته باشه. ما دو نوع داریم، یکی HR رو داریم و کناف‌های FR رو داریم. کناف‌های FR یعنی فایر رزیستنت، HR هم که میشه هیت. در هر صورت یک کد 10 رقمی اینجا داره که شما میتونید در سامانه با مدیریت